آماده شروع کن. قشنگ بنویسید. بچه ها لطفا سکوت رو رعایت کن چون دارم فیلم میگم. نه ساکت. حرف نزن آقا. بذار هر کی میبره زودتر برنده بازیه و اونی که حالا دیرتر بازنده است و یه نفر دیگه میاد. چی نوشتی؟ کجا؟ ویژه. ماشاءالله خدری داره تمام میکنه. آقای شریفی هنوز گیر کرده و داره اشتباه می‌نویسه. بچه‌ها بشنگی بذار خودش بیاد. هیجانش به اینه. خب تمام بچه‌ها یه لحظه به چک کنم. احمد بخونش برام. بخون خدری بخون. خب پایینش دو تا خب بگو. نماینده ویژه کنارانه مجله انتخاب تشکر. آقا منظم. خب آقا خراب کرد. کجا؟ منظم. خب درستش کن زود باش تو هم وقت داری. خب چک کنیم بچه ها. برو کنار بینم. خب تو وقت داری شاید اشتباه داره. تو انجام بده. برو بنویس. شریفی بذار چک کنم من. رایانه نقطه شو بذار. رایانه نقطه شو بذار. مجله تجدید داره. مجله تجدید داره. شریفی تموم فکر کنم یا هنوزه؟ تمام. خب خوبه. شما به افتخار خدری. خدری یکم قشنگ‌تر بنویسید. کامپیوتر آره خیلی سنی اشکال نداره. بنویس. تمام. خب آقای از تایم از لحاظ زمان آقای دورقه برنده شد. ببینیم درست نوشتن. خب دورقه چک کنیم. تشکر پایینش منظم درسته. نماینده محمد چی نوشتی؟ محمود؟ نه محمد مهدی. خب محمد چون محمود اینجور هم نوشته نمیشه. کامپیوتر درسته. معاون چی نوشتی اون بالا؟ آره هندستان. اشتباه خب نه هنرستان. یه لحظه. خب تو اشتباه داری. یه اشتباه داری. خب نه دیگه دستش نزن. یه لحظه چک کنم من. خب اگر اونم یه دونه اشتباه دست نزن. خیلی بیاین ون. کامپیوتر قائم. آتش آبشتن آقای آبشتن نوشته آتش. خب دو تا اشتباه داره. تشکر محمد هنر. بخون تو خیلی بخون چی نوشتی برام. تشکر هنرستان منظم کامپیوتر قائم نماینده معاون آبشتن. بچه ها کی برنده است؟ خیلی باهوش باش. نگو بشون بچه ها. خدری میگه
نه آره درست آقا همه رو خیلی آفرین بازم برنده شدی. الان چند نفر رو بردی؟ 3 نفر. آفرین بچه آروم آروم تر. محمدی زود باش. تمام شد برنده ای.